بفرمایید. دست شما درد نکنه. ببینین چطور شده کشک و بادمجونه. قیافش یه عالیه. سبک پیر مطبخ. حیف آدم دلش نمیاد. عزیزای دلم سلام. امروز میخوام براتون یک کشک و بادمجون اسمی درست کنم. از اون کشک و بادمجونی که هر کی خورد بگه به به چقدر لذیذ و چقدر عالی. برای این غذا خب ما اول بادمجون داریم، گردو داریم، کشک داریم، گوجه فرنگی داریم، پیاز داریم، روغن و نعنا. این گوجه جزو این غذا نیست، این سلیقه‌ایه، منتها چون خیلی غذا رو لذیذ و لطیف میکنه من بهش اضافه میکنم. برای سرخ کردن بادمجون از یک قابلمه استفاده کنید. چرا قابلمه؟ موقعی که دارید بادمجون سرخ میکنید روغن پخش میشه، پرتاب میشه روغن، به خاطر اینکه بادمجون کمی خیسه و داستان داره، روغن رو پخش میکنه. طبق داستانهای همیشگیمون روغن رو روشن کردم، اجازه میدم روغن گرم بشه. ببینید از اون نمکی که من زدم اثری نیست، کلا آب شده و از بادمجون خارج شده. این اتفاق باعث میشه که بادمجونتون هم زودتر سرخ بشه هم مغز پخت‌تر بشه. کافیه. اجازه میدیم تا این بادمجون‌ها سرخ بشن و یه جورایی پخته بشن ولی تو روغن. حجم روغنتون هرچی بیشتر باشه اتفاقی که میفته اینه که بادمجوناتون توست میشن و روغن کمتری به خودشون میگیرن. بادمجون اگه تو روغن کم سرخ کنی روغن رو به خودش جذب میکنه و خیلی چرب میشه و در نتیجه کشک و بادمجونتون بی نهایت روغن دار میشه. ما بادمجونمون سرخ شده تقریبا، یه کم دیگه، یه چند تای دیگه مونده که کامل بشه. میبینید من اینا توی آبکش به صورت ایستاده چیدم به خاطر اینکه اگه روغنی توش مونده ازش بیاد بیرون و روغن اضافهش هم گرفته بشه. بذارید بادمجونتون قشنگ دو طرفش طلایی رنگ بشه و قهوه‌ای رنگ بشه و آماده بشه برای کوبیدن و کشک و بادمجون درست کردن. ما بادمجون سرخ کردیم، گذاشتیم توی آبکش و این اتفاق افتاد. یعنی روغن بادمجون کاملا گرفته شد. حالا اتفاقی که باید بیفته اینه که بادمجون رو له کنیم برای کشک و بادمجون. برای اینکه راحت‌تر اینا له بشه یه چند تا برش کوچیک بدید روی بادمجون. اینا رو لهشون میکنیم. انتخاب بادمجون برای اینکه تلخ نباشه رنگ بادمجونه. شما وقتی میرین بادمجون بخرید حتما نگاه کنین پوست بادمجونتون باید مشکی براق باشه. حالا یه وقتی که بادمجون مشکی براق شما پیدا نمی کنید اشکالی نداره، اگر که باز مشکی نیست بنفشه براق باشه و بدرخشه بادمجون. ما بادمجون رو کوبیدیم، میرسیم به اون گوجه‌ای که گفتم، یه دونه گوجه تقریبا درشت برای این کار کافیه. اینو رنده کنین، یه دونه کافی. بریزین روی این داستانمون. گردو هم برای تزیین روی کشک و بادمجون استفاده میشه هم برای داخلش. میتونید این کار رو به این شکل ولی میگم اگر یه وسیله مثل وسیله من دارین میتونین با اون حدود 4 تا 5 تا دونه گردو دارم، بیشتر این کارو نکنید. چون حجم گردوی زیاد توی کشک و بادمجون خیلی لطیف و لذیذش نمیکنه. پیاز داغمون هم آماده است. همونطور که گفتم یه کمی که رنگش رو عوض کرد زیرش رو خاموش کنید و بذارید بقیه کار رو با خود حرارت روغن رنگ پیاز داغ عوض بشه. اصلا گوجه توی کشک و بادمجون دیده نمیشه، مخصوصا وقتی پخته شد و کشکش بهش اضافه شد. یعنی حجم گوجهتون انقدر کم باشه که دیده نشه، فقط به کشک و بادمجونتون لطافت بده. حالا وقتشه که کشکش رو اضافه کنیم. اگر دقت کرده باشید من در طول برنامه اسمی از نمک نیاوردم.
چرا؟ چون اول برنامه ما یک کمی نمک به بادمجونمون زدیم، سرخش کردیم. اون رو من ریسک نمی کنم که کشک و بادمجونم رو شور کنم. انقدری کشک میزنم رنگش باید با قبلش متفاوت بشه. میبینین؟ خب یک کمی هم دم به سفیدی بزنه، یعنی کشکتون رو اگر زیاد بریزید کشک و بادمجونتون طعم خیلی زیادی از کشک میگیره و این باعث میشه که اون لطافت و خوشمزگی رو نداشته باشه. کمی فلفل، حالا نوبت پیاز داغمونه. میبینید پیاز داغمون نسوخت به خاطر اینکه زمانی که رنگش یک کمی عوض شد ما زیر گاز رو خاموش کردیم. حالا باید اتفاق اصلی بیفته و اون چیه؟ و اون اینه که ما باید گوجه خامی که به کشک و بادمجونمون اضافه کردیم پخته بشه و این زمان به ما اینو میگه. گاز رو روشن کنید و کشک و بادمجونتون رو بذارید روی گاز با حرارت ملایم. مدام هم باید هم بزنین برای اینکه ته میگیره اگه این کارو نکنین. اتفاق خوبی که میفته اون گوجه‌ای که ما خام رنده کردیم توی کشک و بادمجون پخته میشه و کاملا با کشک و بادمجون ترکیب میشه. تایمی که برای این کار، زمانی که برای این کار لازم هست بین 10 تا 15 دقیقه این باید روی گاز حرارت ببینه و عملا پخته بشه. صدا رو میشنوین؟ این یعنی کشک و بادمجونمون آماده است. یه نکته رو من خدمتتون بگم. بعضی از دوستان به کشک و بادمجون سیر میزنن. هیچ ایرادی نداره. یعنی کاملا سلیقه است. غذا کاملا سلیقه است و کاملا شما مجازین که هر چیزی که دوست دارین به غذاتون اضافه کنین. منتها سیر یک طعم عمومی نیست و بعضیا ممکنه دوست نداشته باشن طعم و بوی سیر رو. برای همین من به کشک و بادمجون سیر نمیزنم، با توجه به اینکه تو رسیپی ها و توی دستورای که من از کشک و بادمجون خوندم، دیدم و تجربه کردم هیچ کدومش سیر نداشته. ولی اوکیه، یعنی کاملا زدن سیر هیچ ایرادی برای کشک و بادمجون نداره. فقط حواستون باشه سیر رو مثل گوجه فرنگی زمانی اضافه کنین که میخواین بذارین روی گاز و بپزینش. بذارین سیر داخل کشک و بادمجونتون پخته بشه. سیر داغ به کشک و بادمجونتون به هیچ عنوان نزنید، توصیه نمی کنم، تلخش میکنه. سیر تازه رو خورد کنید یا رنده کنید یا بکوبیدش و بریزید داخل کشک و بادمجونتون، بذارید مثل همون که با گوجه داره پخته میشه پخته بشه. نعنا داغمونم گرم آماده است. میریم برای کشیدن کشک و بادمجون ببینیم که چه اتفاقی افتاده. میبینین رنگ کاملا رنگ کشک و بادمجون هست، یعنی کشک و بادمجون نباید این سفیدتر باشه نه قهوه‌ای تر. همین رنگی که الان دارید میبینید رنگ استاندارد یک کشک و بادمجون خوب و خوشمزه است. کمی نعنا داغ روی کشک و بادمجون هم اضافه میکنم برای عطر و رنگش. از گردو استفاده میکنم برای تزیین روش و کمی کشک. یک کشک و بادمجون لذیذ، دلچسب و بی‌نظیر تقدیم شما عزیزای دل که بهترین هستید. من امیر مسعود رضوی پیر مطبخ رو توی اینستاگرام، توی یوتیوب دنبال کنید. فقط میگم که عاشقتونم. خوب باشید. نوش جان.